شانه یخزده یا فروزن شولدر، درد تیرکشنده شدیدی که با حرکت قسمت شانه به جهات مختلف خیلی بیشتر هم میشه و حتی شبها و موقع استراحت هم این درد همچنان ادامه داره. تفاوتی که این درد با درد پارگی تاندون داره اینه که وقتی کسی تاندون قسمت شانه پاره شده باشه، کسی دیگه ای اگه بیاد دستش رو حرکت بده درد داره، ولی وقتی خودش این کار رو میکنه تو معاینه درد کمتر هستش یا نداره. ولی کسی که فروزن شولدر داره حتی اگه خودش دستش رو به جهات مختلف حرکت بده درد آزاردهنده‌ای رو تجربه میکنه. علت مشخصی برای فروزن شولدر مطرح نشده، ولی یک سری از عوامل میتونه که بیشتر باعث ایجاد این مسئله بشه. مثلا اگر خانم هستید، یعنی توی خانم ها این مسئله بیشتر دیده میشه، به ویژه سنین 35-40 سالگی به بالا تا حدود 60 سالگی این مسئله بیشتر شیوع داره. و در افرادی که دچار سندروم متابولیک هستن و زیر شاخه هاش مثلا مشکل دیابت دارن، مشکل اختلال تیروئید دارن و از این دست، در این افراد هم بیشتر مشاهده میشه این مسئله. حالا ببینیم که چه راهکاری برای درمان مشکل فروزن شولدر داریم. اولا باید در نظر داشته باشید که این مسئله‌ای که ایجاد میشه به سرعت برطرف نمیشه، یعنی باید خیلی صبور باشید. حالا در کنار این صبری که در پیش میگیرید، چون معمولاً حتی ممکنه 2-3 سال هم این درد همچنان ادامه داشته باشه، در کنار این صبوری به هر حال یه سری اقدامات رو میتونید انجام بدید. براتون اینو بشکافم که اصلا علت آناتومیکش چی هستش، یعنی که چه اتفاقی اینجا میفته که همچین دردی رو تجربه میکنید. اون کپسول مفصلی که اطراف قسمت شانه هستش، مفصل شانه، اون دچار التهاب و سفتی میشه و به جهت اون التهاب و سفتی که داره وقتی که حرکت میدی اون حرکت لازم رو نداره و با سختی همراهه و اون درد رو ایجاد میکنه. وقتی که آگاه باشیم که به لحاظ آناتومیک چه مسئله‌ای داره، راهکارهای بهتری رو هم میتونیم براش در نظر بگیریم. نکته مهم دیگه اینه که ازتون میخوام اگه درد شانه دارید حتما به پزشک مراجعه بکنید، به خاطر که همونطور که اول هم توضیح دادم میتونه عوامل مختلف دیگه‌ای باعث این درد شانه باشه، مثل همون پارگی تاندون که خدمتتون توضیح دادم. پس حتما باید معاینه بشید توسط پزشک و به خودتون اکتفا نکنید و بعد در واقع اقدامات لازم رو براش در پیش بگیرید. حالا پزشکان معمولا میان از مسکن‌ها استفاده میکنن که اون درد رو یکم کنترل بکنن، یا حتی مثلا تزریق کورتون ممکنه که توصیه بشه، یا در موارد خیلی سنگینش حتی ممکنه که مثلا جراحی انجام بدن، چون به هر حال یه 2-3 سال ممکنه شخص رو درگیر بکنه دیگه. ولی در کنارش حالا فیزیوتراپی، تمرینات مختلفی که به شخص کمک میکنه که این روند رو کوتاه‌تر بکنه یا درد رو بتونه کاهش بده، خیلی موثره. در سیستم یوگا هم تمرینات خیلی متنوعی هستش که میتونه به افرادی که دچار این مسئله شدن قطعا کمک کنه که این روند طولانی رو یکم کوتاه‌تر کنن. چون خود مسئله فروزن شولدر شامل 3 بخش هستش، یعنی شما 3 تا دوره رو اصلا باید طی بکنید تا این کم کم بره رو به درمان و بهبودی. مرحله اولش که یخ زدن نامیده میشه، در اونجا هم شما درد رو دارین، هم دیگه اون سفتی داره اتفاق میفته و درد شدید هستش. مرحله بعدش که حالا بعد از بگیم 2 ماه الا یه تایم دیگه ای که حالا میتونه کم و زیادتر باشه که بین 2 ماه تا 9 ماه طول میکشه، میرسیم به اون مرحله بعدمون که مرحله یخ زده هستش اصطلاحاً، که اینجا درد کاهش پیدا کرده اما سفتی دیگه بیشتر شده، سفتی اون قسمت کپسولی که خدمتتون گفتم، و باز خود اون مانع یه سری از حرکات میشه، مثلا اینکه نمیتونی راحت موهاتو ببندی یا چیزی رو از اون قفسه بالایی برداری، خب خیلی محدود میشین دیگه، توی کارکرد زندگیتون اختلال ایجاد میکنه قطعا. و این مرحله دوم هم بین 4 تا 12 ماه طول میکشه و بعد دیگه میرسه به مرحله سوم که اصطلاحاً بهش میگن ذوب شدن و دیگه کم کم هم سفتی
و هم اون درد فروکش میکنه، اما میتونه روندش خیلی طولانی بشه. بین 5 ماه تا 24 ماه ممکنه که این روند ذوب شدن طول بکشه. پس ما میخوایم که حالا توی این ویدیو به شما یه سری تمرینات رو آموزش بدیم که کمک میکنه که این روند طولانی رو کاهشش بدید و بهتر بتونید به امورات زندگیتون هم بپردازید، ضمن که حالا دارید فروزن شولدر رو تجربه میکنید. برای تمرینات امروزمون یه سری ابزار هم لازم داریم. بند یوگا، یا اگه ندارید حالا یه ملافه، شال چیزی، آجر یوگا که باز اگه آجر ندارید یه حوله رو میتونید در واقع استفاده بکنید و یه چیز میله مانند که من حالا چیزی که دم دستم بود این پایه شمعمه. حالا شما هر چیز دیگه میله مانندی که دارید، حالا میتونه چوب باشه جنسش که سبکتر هم هستش، این رو بیارید که بریم سراغ تمریناتمون. تمرین اول میخوام که به پهلویی بخوابید که شانهش مشکل نداره. یعنی الان فرض میکنیم که شانه چپ من شانه یخ زده داره یا همون فروزن شولدر. بعد اون میله که خدمتون گفتم و پشت سرتون اینجا میذارید، خب به سمت همون شانه‌ای که مشکل داره و ببینید دستتون رو آروم روی این میله سر میدید میایین پایین تا جایی که قابل تحمل باشه براتون دیگه، چون به هر حال دردش زیاده و میتونید از دست دیگه‌تون هم کمک بگیرید برای اینکه نگه دارید این میله رو. پس بالا پایین میکنید دستتون رو روی این میله انجام بدین. پس به اون آستانه درد توجه میکنین، البته که درد زیادی داره قطعا، ولی اینکه کجا داره تشدید میشه اونجا میشه حدتون که دستتون دیگه پایین تر نره. ادامه بدید، نفس ها جاری هستش. مرسی، بسیار عالی. بعد اگه دوست داشتید میتونید که با سمت سالمتونم تمرین رو انجام بدید، ضرر نداره. ولی من توی این ویدیو قسمتی رو که فرض میگیریم دچار مشکل هست براتون توضیح میدم. برای این تمرین هم مجددا به پهلو میخوابین. فرض کنید الان شانه راست من مشکل داره، پس رو به پهلوی سالمتون میخوابید. بعد ببینید بازو رو میخوام بچسبونید به پهلوتون، یعنی این بازو جدا نمیشه، اما به این شکل دستم رو در حد توان میارم بالا از قسمت ساعد و در واقع آرنجم میشه دیگه، خب، و تا حدی که میتونم و بعد برش میگردونم. نفس جاریه، ببینید به این شکل با من انجام بدید. یه چند دوری با هم دیگه انجام میدیم. حالا دوست داشتین که بیشتر کار کنید حتی میتونید که ویدیو رو پاس کنید و ادامه بدید تمرینتون. یعنی حتی میتونید که تا 1 دقیقه تمرین رو همینجور ادامه بدید. بسیار عالی. مرسی، کافیه. میخوایم بریم تو وضعیت گربه به این شکل. اون 4 دست و پا که میخوایم قرار بگیریم استانداردش اینجوریه که آرنج رو میچسبونی به زانو، یک کف دست میره جلو، حالا مستقر میشیم. خب دوست داشتین روی پا رو بخوابونید یا اینکه پنجه رو تیز کنید. بعد ببین فقط میخوام این قسمت رو بالا پایین کنید، یعنی گردن سر جای خودشه به این شکل، فقط بالا پایین میکنید این قسمت رو. حتما هم که درد خواهید داشت تو قسمتی که فروزن شولدر هستش، ولی خب ادامه بدید در حد توانتون. گردن جا به جا نمیشه. مرسی، نفس. خیلی خوبه. یه نکته مهمم همینجا بهتون بگم. ببینید شما همون موضع درد رو میتونید که کمپرس سرد کنید، ولی قسمت های دیگه مثل گردن، چه میدونم حالا کتف ها، بخش هایی که اطرافش هستش اما درد نداره، اونها رو باید کمپرس گرم کنید. اینو حتما در نظر داشته باشید. برای این تمرین 2 تا دستتون رو میبرید پشت سرتون به این شکل. خب بعد فرض کنید که دست راست من مبتلا هستش. با دست سالمم این دست مبتلا رو میگیرم و میکشم. باز اینجا هم درد زیادی خواهید داشت. دقت کنید که نچرخید. ببین این غلطه. چرخش نمیخوام. فقط این کشش رو میخوام ایجاد کنم. بعد برش میگردونم. یعنی خودش بر نگرده دست مبتلا. این دست سالم هی اینو میبره تو کشش قرار میده اینجا و بعد برش میگردونه.
پس توجه کنید که اونجایی که درد داره خیلی دیگه آزاردهنده میشه بیشتر نکشیدش، تا حدی میکشید که درد خیلی تشدید نشه. بسیار عالی، ادامه بدید. نفس یادتون نره، تنفس جاریه. بسیار عالی. اگه دلتون خواست قرینش هم انجام بدید. گوموک رو میخوایم انجام بدیم، البته به پاش کاری نداریم دیگه، اینجا میخوام که روی محدوده کار کنیم. فرض کنید که الان دست آسیب دیده من دست راست منه، دست آسیب دیده پایین باشه، دست سالمتون از بالا میاد و بعد اینا رو سعی میکنیم به هم برسونیم. اگر نمیتونید حالا از یه بند یوگا کمک بگیرید یا از یه شالی چیزی کمک بگیرید به این شکل. نفس جاری هستش، ثابت نگه میداریم. مرسی. بعد برای خروج از تمرین هم اول این دست پایینی رو آروم بکشید، بعد دست سالم رو و رها کنید. قرینش هم اگه دوست داشتید انجام بدید. برای این تمرین دست آسیب دیده رو با کمک دست سالمتون به این شکل آرنجش رو میگیرید و میکشید. کشش ها خیلی کمک میکنه به اینکه روند این درد رو کوتاه‌تر کنید. میکشید، دوباره برش میگردونید، یعنی خودش بر نمیگرده. با حمایت دست سالم دارید این کار رو میکنید. میکشید، برش میگردونید، میکشید، برش میگردونید. ادامه بدید. بقیه قسمت های بدن روبرو میمونه، دقت کنید اینجوری باهاش نپیچید. بسیار عالی. نفس. متشکرم. این تمرین انگار مثلا میخواین اذان بگید، دست رو چجوری میبرن این محدوده. این دست مبتلای من هستش، این دست رو میبرید قسمت پشت سر و با کمک دست سالمتون آرنج رو به عقب هل میدید. البته که بسیار دردناک میتونه باشه این تمرین. اگه خودتون نمیتونید، خیلی اذیت میشید، از یه نفر بخواید که این کار رو براتون انجام بده. پس به این شکل هل میدید، دوباره برش میگردید. بسیار عالی. قرینش هم اگه دوست داشتید حتما انجام بدید که اون حس متقارن رو تو بدنتون داشته باشید. برای این تمرین فرض کنید که دست چپ من مبتلا هستش. این بازوشو قشنگ میچسبونم به پهلو و دیگه نگه میدارم. حالا دست سالمم مشت میشه، انگار که میخواد مقاومت به خرج بده. در مقابل چی؟ حرکت دست مبتلا. بعد ببینید پس این داره نیرو وارد میکنه به کف دست مبتلا. دست مبتلا میخواد که به داخل بسته بشه، اما با مقاومت مشت سالم من روبرو میشه و بعد رهاش میکنم. دوباره نیرو وارد میکنم، رها میکنم. پس ما توی این سری تمرینی، این تمریناتی که بهتون آموزش میدیم، انواع جهات رو، یعنی مثلا external rotation، internal rotation، تمام این قسمت ها کار میشه دیگه که در جهات مختلف کمک کنیم که تقویت بشه و کم کم انعطافش رو به دست بیاره. بسیار عالی. دوست داشتین قرینش هم انجام بدید. این تمرین میتونید آجر یوگا یا مثلا یه همچین بالشتک کوچولویی یا حتی حوله که رولش کردید رو استفاده کنید. اون سمتی که مشکل داره، مثلا فرض کنید سمت راستمه، اون آجرتون رو یا حالا هر چیز دیگر رو قشنگ زیر بغلتون میذارید، با دست سالمتون این دست رو میکشید به طرف خودتون و برش میکردید. ولش نکنید، برش گردونید. ببینید به این شکل میکشید، دوباره برمیگردید، میکشید، دوباره برمیگردید. بعضیا با آجر اذیت میشن چون لبه های تیزی داره. وقتی که بالشتک بذارید خیلی براتون راحت تر میشه. خودتون امتحان بکنید، یا مثلا حوله اگه بذارید خیلی راحت تر تمرین رو میتونید که اجرا کنید و دردش هم اذیتتون نمیکنه. دوست داشتید قرینش هم انجام بدید. خب برای این تمرین باز بند یوگا یا حالا شالی، ملافه، چیزی لازم دارید. دستی که مبتلا هست پایین میره، دستی که سالمه بالا. بعد مثل کیسه کشیدن، دیدی چجوری کیسه میکشن؟ دقیقا اونجوری میخوام اینو بالا پایین کنید. پس قشنگ دستتون رو فیکس کنید، بالا پایین، بالا پایین.
دست سالم داره این حرکت رو ایجاد میکنه. اینو حتما در نظر داشته باشید. گردنتون تحت فشار نباشه، دقت کنید. در حدی دستو میاری بالا که تواناییشو داشته باشی، چون به هر حال محدود میشه دیگه حرکت به خاطر فروزن شولدر. خب خیلی عالی. دوست داشتین قرینش هم حتما انجام بدید. سوزن رو میخوایم انجام بدیم که دو زانو میشینیم، یه کف دست بعد میریم جلو که تو وضعیت بیسیک گربه قرار بگیریم. بعد میخوام که این دستتون رو در حدی که میتونید بیارید بالا، حالا هر چقدر که میتونید، و بعد ببین به این شکل دارم دست رو عبور میدم تا قشنگ شانه من برسه به زمین. سرم هم میتونم رو بالش یا زمین بذارم، حتی میتونید دست دیگر رو هم به این شکل بکشید. هر چقدر که میتونید تو وضعیت بمونید و بعد از تمرین خارج میشید و دوست داشتید قرینش هم حتما انجام بدید. میرسیم به تمرین بعدی. بایستید و حالا یه سطحی پیدا کنید که دست سالمتون رو روش بذارید، یکم خم بشید جلو که این امکان رو فراهم کنید که اون دست مبتلا قشنگ شل و آویزون بشه. بسیار این تمرین کاربردی هستش برای فروزن شولدر. پس ببینید دست من قشنگ لق لق رها هستش. بعد مثل آونگ شروع میکنم اینو جلو عقب کردن. ادامه بدید. نفس جاری. حالا در حدی که میتونید دامنه حرکت این آونگ رو به جلو عقب میتونید افزایش بدید. مرسی. بسیار عالی. و کم کم میتونید که تعداد رو هم افزایش بدید. تمرین بعدی هم با تمرین قبل پیوستگی داره. ببینید به این شکل دوباره تو همون پوزیشن قرار میگیری، اما در جهت عموده بهش. میبینید به سمت خودم میارم و از خودم دور میکنم، یعنی انگار یه صلیب رو با تمرین قبل تشکیل میده. باز اینم حالت آونگی، آویزون، نفس، شکم ول نشه. بسیار عالی. توی این تمرین هم در ادامه دو تا تمرین قبلی آویزون میکنیم دستمون رو، ولی حالا باش دایره میزنیم. حالا اینکه دایره‌تون چقدر بزرگ باشه بستگی به اون شرایطتون داره که تو چه مرحله ای از فروزن شولدر بشید. لطفاً بشمارید، چون میخوایم که جهت عکسش هم انجام بدیم. جهت عکسش دایره در رهایی کامل. مرسی. پس حتما شمارش داشته باشید خودتون، مثلا 10 20 یا حتی بیشتر. قبل از اینکه بریم سراغ تمرین بعدیمون، پلیلیست کامل تمرینات اصلاحی درمانی رو براتون میذاریم. لینکش هم که توی دیسکریپشن قرار دادیم که تمرین داشته باشید حتما. مقابل یه دیوار میستیم، اون دستی که مبتلا هست رو یکم هم فاصله میگیریم از دیوار و شروع میکنیم با انگشتاتون. ببینید به این شکل با انگشتا قدم زدن تا جایی که میتونید دستتون رو بالا ببرید، حالا بر اساس محدودیتی که دارید. بعد دست رو رها میکنیم، دوباره شروع میکنیم. حالا دست دیگه هم میتونه که اینو برش گردونه. ببینید به این شکل قدم میزنید. سعی کنید که یه خط صاف رو بگیرید، با انگشتاتون قشنگ قدم بزنید. بسیار عالی. برای این تمرین اون میله‌ای که گفتم رو میارین. اول از مقابل شانه اینو گرفتین مقابلتون و دقت کنید دست سالم داره میله رو حرکت میده، یعنی اون دست مبتلا تقبل نمیکنه این حرکت رو و در حدی که در توانتون هستش دست رو بالا بیارین. بعضیا مثلا ممکنه در این حد که میان بالاترش دیگه خیلی درد براشون آزاردهنده باشه. پس ببینید به این شکل از این مقابل میام تا حدی که میتونم. بسیار عالی. ادامه بدید. نفس جاریه. متشکرم. شکم ول نشه، دقت کنید. مرسی. استراحت. تمرین هم حالا میتونید ایستاده انجام بدید، حتی نشسته هم قابل اجرا هستش. ببینید به این شکل میخوایم که دو تا شانه ها رو به عقب بکشیم، یعنی انگار دو تا کتفا به هم نزدیک میشه. اون ترپزیوس انگار تحت فشار قرار میگیره. کمک میکنه باز هم به اون موبیلیتی بیشتر تو فضای شانه. میبینید
به خاطر اینکه کسایی که دچار این مشکل میشن فروزن شولدر، وقتی که میخوابن شب به پشت میخوابن، اون شانه‌ای که فروزن شولدر هستش بالا میمونه. حالا این تمرین به شما کمک میکنه این عقب کشیدنه که وقتی که میخوابید قشنگ این پشت شانه روی زمین بخوابه یا نزدیکتر بشه. ادامه بدید. مرسی. نفس جاری. عالیه. این تمرین مقابل دیوار قرار میگیرید. دستی که آسیب دیده هست به این شکل کف دست رو میذاریم رو دیوار. موقعی که خیلی دردتون زیاده آرنجتون خم باشه، کم کم که میرین تو مرحله ذوب شدن، مرحله سوم، میتونید که حتی آرنج رو صاف کنید. خب پس به این شکل. بعد میچرخم به طرف مخالف. میبینید؟ به این شکل. 2 اینو بشماریم با هم. 3 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. تمرین رو میتونید 2 دستی هم انجام بدید. ببینید باز من کف 2 تا دستمو میذارم رو دیوار، آرنجام هم خمه. بعد دستامو میخوام رو دیوار سر بدم، برم بالا، دوباره سر بدم، بیام پایین. حالا اون دست سالم بعد خودش رو تطبیق بده با دست مبتلا. یعنی بر اساس اینکه چقدر میتونه بالا یا پایین بره، اینم بالا پایین بشه. مرسی. نفس یادتون نره. خیلی خوبه. استراحت. برای این تمرینم باز میله میخواین. دستتون رو وسط میله میگیرید و تمام زحمات رو دست سالمتون تقبل کنه در نظر داشته باشید. مقابل خودتون به این شکل میبینید حالت ضرب در انجام میدید. شانه و گردن رها باشه. نفس جاری. شکم رو ول نمی کنید. خیلی خوبه. بعد کم کم تعدادش رو هم میتونید که افزایش بدید. این تمرینم باز میله میخواین. میله رو از پشت میگیرین و باز هم اون دست سالمتون داره تقبل میکنه که چطور این دست بالا بیاد و بعد برگرده، ولی خودشو مطابقت میده با اون محدودیت دست آسیب دیده. نفس یادتون نره. مرسی. حالا با تمرین روزانه کم کم این انعطافتون هم بیشتر میشه و میتونید تعداد رو حتی افزایش بدید. مرسی که منو همراهی کردین. 2 تا ویدیوی عالی براتون داریم. 1 ساعت ویدیوهای مربوط به کتف و شانه و گردن و شانه های نابرابر. شاد باشید.